درود دوستان عزیز، فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم شمع قهوه دستساز هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. دوستان برای درست کردن شمع امروزمون که دونه قهوه هستش، نگاه کنید. این دونه قهوه طبیعیه. این هم دونه قهوه هستش که میخوام بهتون یاد بدم. برای آموزش امروز نیاز به اسپی وکس هستش که هم میتونین از اسپی وکس استفاده کنین، هم میتونین پارافین خمیری درست کنین و دونای قهوه رو با پارافین خمیری درستش کنین. رنگ ها هستن که این رنگ قهوه‌ای، حتما از رنگ قهوه‌ای جامد مکعبی استفاده کنین چون هم خوب حل میشه و همین که اون رنگی که میخواین رو میتونین راحت به دست بیارین. رنگ های مایع رنگ قهوه‌ایش زیاد خوب نیست و اون رنگی که میخواین به دست نمیاد. اسانس قهوه هستش. زمانی که پارافین ذوب میشه باید داخلش بریزین. اینم که پارافین سویا وکس 100% طبیعی هستش. نگاه کنین. این یه مقدار گرونه، میتونین از این استفاده کنین اگه میخواین شخصی خودتون درست کنین شمع یا میخواین هدیه بدین، میتونین از اینا استفاده کنین. اگه نمیخواین تیراژ بالا درست کنین میتونین از سویا وکس های معمولی که اینا هستن که با سویا وکس خارجی باید قاطی کنین اینا رو. اینم که امروز میخوام تو این ظرف درست کنم چون قهوه دونه های قهوه معطر هستش، بهتره که ظرفی که استفاده میکنین در دار باشه تا اون عطر و بوی قهوه حفظ بشه داخل ظرف. فتیلم که آماده کردم اینجا گذاشتم، نخ فتیل است. پارافین زدم، اینم که پایه فتیل است. پارافین مایع هستش که برای یه صفحه سیلیکونی هست. قبل از اینکه کار رو شروع کنین حتما با دستمال کاغذی صفحه سیلیکونی رو خوب تمیز کنین. خب ابتدا برای شروع کار اسپی وکس رو میذارم به طریق بنماری ذوب بشه. تا اسپی وکس ذوب بشه من فتیل گذاری اینو انجام بدم. اینو از پای فتیل رد میکنم. اون قسمتی که برجسته هستش پای فتیله اینو با دم باریک خوب فشار میدم سفت بشه. قسمت بالای فلز مقدار تا میخوره میذارم مابین این دم باریک خوب صافش میکنم. حتما باید این قسمتی که چسب میخوره بچه‌ها صاف بشه چون بعدن چسب بد میخوره و از ظرفتون جدا میشه. مازاد این فتیله رو زدم. حالا این قسمتی که سطحش صافه خوب چسب داغش کنین و خوب چسب بزنین. حالا قسمت وسط ظرف رو با یه وسیله مثل قیچی خوب فشار بدین که قسمت وسطش بچسبه. حتما باید این کار رو انجام بدین. خب بچه‌ها ببینین اسپی وکس رو من ذوبش کردم. حالا مقدار رنگی که میخوام داخلش بریزم ببینین این مقدار هستش. میریزم داخلش، همزمان با وقتی رنگ بهش اضافه کردم اسانس قهوه بهش اضافه میکنم. حدوده ببینین میزان باشه به اندازه یه قاشق چایخوری باشه کافیه. اینو ببینید الان این حل نمیشه دیگه، درسته؟ باید بذارین دوباره داخل ظرف آب که در حال جوشیدنه بذارین، هم اون اسانس داخلش خوب حل میشه، همین رنگ خودشو خوب باز میکنه. خب رنگ داخل این پارافینمون ذوب شده، کاملا آب شده. حالا اینو روی صفحه سیلیکونی به صورت غلیظ پهن میکنم. منتظر میمونم که تا این سرد بشه. اسپی وکس وقتی که سرد میشه از صفحه سیلیکونی جدا میشه. برای درست کردن دونه های قهوه بهتره که از دونه های طبیعی قهوه الهام بگیرید. ببینید بچه‌ها این الان دونه طبیعی قهوه هستش. خب اگه نگاه کنین قسمت بالاش ترک های ریزی داره
پس اگه این زمانی که میخواین دونه ها رو درست کنین اگه یه مقدار خمیرتون ترک برداشت، خب این دونای قهوه‌تون طبیعی‌تر و زیباتر درست میشه. خب نگاه کنید. خب حالا من یه مقدار از اینو برمیدارم، اینو خوب گردش میکنم. نگاه کنید ببینید ترک داره و زیباییش به همینه. این ابزار رو هم میتونین از این ابزار استفاده کنین، هم میتونین از این ابزار استفاده کنین. یه مقدار خیلی کم این وازلین رو میزنین به انگشتتون، خیلی کم باشه، میزنین به این قسمتی که میخواین شیار ایجاد کنین با این سطح صاف این یکی ابزار. اینو وقتی گردش کردین این ابزار رو میذارین قسمت یه تیکه از قسمت وسط این گلوله‌ای که درست کردن. خوب فشارش میدین. ببینین با این انگشت به این صورت فشار میدین. وقتی که فشار میدین یه شیار ایجاد میشه. خوب نگاه کنید. وقتی که شیار ایجاد شد، حالا این قسمت سطح صافش رو یه مقدار خیلی کم وازلین زدم میذارم اینجا و به این صورت یه کوچولو خیلی آروم بهش فشار میدم. بعد اینو وقتی در میارم نگاه کنیم مثل خود قهوه طبیعی مسطح میشه و بعد قسمت بالاش رو به هم جفت میکنم. الان خوب نگاه کنین شما، این الان دونه قهوه‌ای که من درست کردم، اینم دونه قهوه طبیعی. به اندازه های مختلف میتونین شما درست کنین. من یه تیکه ازش جدا میکنم، به این صورت گردش میکنم. اندازه قهوه دیگه بچه ها به سلیقه خودتون، کوچیک بزرگ میتونین درست کنین. خوب گردش میکنم اینو. نگاه کنین. گرده گرده. حالا دوباره همون کار رو انجام میدم. میذارم اینجا. ببینین یک کوچولو فشار میدم بهش که شیار ایجاد بشه. بعد اینو در میارم و بعد میذارم اینجا روی این سطح صاف اینجا رو فشار میدم که به این صورت در بیاد. حالا اگه بعد میبینین که مثلا فشار دادین این قسمت شیارش بسته شد، دوباره این کار رو انجام بدین. از این تعداد بچه‌ها دونه قهوه تعداد زیادی درست کنین، یعنی بستگی به اون ظرفتون داره. ظرفتون کوچیک‌تر باشه خب تعداد کمتری میخواد، ولی دیگه این چیزی سلیقه‌ایه. تعداد زیاد درست کنین که بتونین ظرفتون رو تزیین کنین. حالا برای این ظرف شیشه‌ای که گفتم میخوام داخل این درست کنم. ببینید توضیح داده بودم که این سویا وکس معمولیه و این سویا وکس 100% طبیعیه. یکی از اینا رو میتونین ذوب کنین. اگه اینو میخواین ذوب کنین که حتما باید با سویا وکس خارجی با هم قاطی باشه که این شیشه ها ظرفاتون جاریاشات سایه نندازه، ولی برای این کافیه که فقط تنها همینو فقط باید شما ذوبش کنین. حالا من اینو میریزم داخل ظرف شیشه‌ای و به طریق بنماری ذوبش میکنم. پارافین داره ذوب میشه، یه مقدار دیگه داخلش هست که باید ذوب بشه به طریق بنماری. من این رنگ کرمو چون این رنگ مکعبی جامد هست یه مقدار جدا کردم، ببینید به این اندازه، چون میخوام کرم درست کنم. دوباره میذارم داخل ظرف آب جوش که به طریق بنماری این رنگم داخلش کاملا ذوب بشه. رنگ کرم رو درست کردم، حالت نسکافه شده. خوب نگاه کنید. اسانس قهوه اگه دوست داشتین زمانی که این
رنگ رو بهش اضافه کردیم و داخل اون ظرف هست، میتونیم اسانس هم بهش اضافه کنیم. حالا بچه‌ها ببینید این پارافین خیلی داغه و مسلما داخل این ظرف شیشه‌ای همونجور داغ بخوایم بریزین سایه میندازه. حتما شما قبل از اینکه بخواید پارافین رو داخل این بریزین اینو با سشوار گرمش کنین قسمت داخلشو. من الان این کار رو انجام میدم. خب من این ظرف رو با سشوار حرارت دادم و گرم شد و الان این پارافین رو میریزم داخل این ظرف. بچه‌ها ببینیم برای این ظرف من همه این ظرف و پارافین رو نمیریزم، حدود نصفش رو این پارافین رو داخلش میریزم. نگاه کنید حدود 2 سانت ریختم و مابقی رو گذاشتم برای دونه های قهوه. اینو بهش نگهدارنده نصب میکنم، منتظر میمونم کاملا خشک بشه. این دیگه خشک شده. ببینین بعد از نیم ساعت اینو برمیدارم، اضافه فتیله رو میزنم. حالا باید چیدمان این دونه قهوه رو انجام بدیم. برای این قسمت سطح شمعمون، چون باید اینو قشنگ روش داخلش بذارم، سطحش رو یه مقدار با این وسیله بهش میگن ترش، با ترش یه مقدار این قسمت روی سطح پارافین رو ببینیم میذارم که یه مقدار ذوب بشه. حالا اینو میچینم روی این شمعمون حدود 2 سانت. ببینید تا قسمتی که درش بسته بشه میشه همون حدود 1 سانت میشه. 1 سانت شما باید این دونای قهوه رو بریزید. اون وقت اگه فتیلمون بلند بود دوباره کوتاه میکنم. فقط این قسمت شیاری که داره به سمت بالا باشه. ببینید من دارم اینو روش میچینم. قسمت بیرونی این ظرف شیشه‌ای این دونه های قهوه که شیار داره سعی کنین چند تا به سمت بیرون باشه. دونه های قهوه رو روی سطح شیشه گذاشتم. حالا این فتیله مقدار بلنده چون سرش رو ببندم خم میشه، کوتاه‌ترش میکنم و بعد سر ظرف رو میبندم. دوستان عزیزم، آموزش امروز شمع قهوه دستساز هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوال اگه داشتید کامنت کنید. تا ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.